اشکال نداره خانم کوچیک، بایدم اینقدر به خودت برسی. حضرت بیبی تو هم فکر میکنه که این صورت زیبا لکه ننگ داره؟ اما شما هنوز توی خونه این، تو اتاقتونید. اینجا کی شما رو میبینه؟ تا چند وقت پیش نمیخواستم کسی حتی به هم نگاه کنه، اما حالا دلم نمیخواد صورت خودم رو ببینم. دلنواز، یه سوال بپرسم؟ بله خانم کوچیک بپرسین. دلنواز، تو دلت نمیخواد که یه شاهزاده خوشتیپ بیاد و عاشقت بشه و تو رو با خودش ببره؟ نه خانم کوچیک، این چیزا توی دنیای ما نیست. برای چی؟ تو دنیای شما ازدواج نیست؟ همه اونایی که ازدواج میکنن پیش ما هستن، تا یه زمان خاص، تا یه مدت مشخص. تازه خودمونم نمیتونیم براش تصمیم بگیریم. من هیچ کدوم از حرفای تو رو نمیفهمم دلنواز. ولش کنین خانم کوچیک، بعد این حرفا رو میفهمید. دلنواز بگو ببینم، تو هیچ وقت عاشق کسی نشدی؟ عاشق شدن؟ عاشق شدن چی هست خانم کوچیک؟ دنیای ما رو ول کنین، تو دنیای خودتون یعنی چی؟ دلنواز فقط اسمته، خودت دل نداری. ولش کن، تو نمیفهمی. कैसी दास्तां है ये, कैसी ये बहे